درود، من پوریا هستم به چنل من خوش اومدید. اگه از فالوورها و سابسکرایبرهای قدیمی تر این چنل هستید متوجه شدید حتما تا الان که یکم روند چنل تغییر کرده. قبلا در مورد کمپینگ و آفرود و آنباکس وسایل کمپینگ ویدیو می‌ذاشتم که علاقه من بوده خیلی مدت، ولی الان دیگه یک مقدار روند تغییر کرده. اینجا در مورد ماشین‌ها ویدیو می‌ذاریم و در مورد آوسبیلدونگ مکاترونیک توی آلمان و چیزهایی که بهش مربوطه، مثل زبان آلمانی، کلا مهاجرت کردن به آلمان و اینکه اصلا این آوسبیلدونگ به چه صورته و به چه شکلیه. عرضم به خدمتتون که آره، تمرکز رو آوردیم از در واقع از اینستاگرام، اومدیم اینجا روی فقط آوسبیلدونگ و اینها که دیگه این توی اینستاگرام نباشه. و ولی خب با این وجود چون تعداد زیادی فالوور توی اینستاگرام هستن که این مسئله براشون سواله، همیشه من کوشن باکس میذارم، سوال میپرسم و بعد من سوالها رو میارم و اینجا جواب میدم بهشون. امروز میخوام کلن باز هم در مورد مسئله آوسبیلدونگ مکاترونیک توی آلمان صحبت کنم. اولا که اصلا تجربه شخصی خودم رو بگم که چطور شد رفتم توی این داستان و چطور شد که من تونستم آوسبیلدونگ بگیرم توی مرسدس بنز، توی در واقع نمایندگی مرسدس بنز. یه مسئله رو بهتون بگم، کارخونه مرسدس بنز آسوبی قبول نمیکنه، آوسبیلدونگ نمیده. اصلا توی کارخونه معمولا چیزی به نام آوسبیلدونگ به اون شکل رایجش وجود نداره، معمولا وایتابیلدونگ یا دوال استودیوم یا امثال اینها هستش. من راستش تا الان ندیدم یه کارخونه بیاد، یه کارخونه مرسدس بنز، یعنی ورک مرسدس بنز بیاد و آوسبیلدونگ ارائه بده. من ندیدم، شاید هستش، میگم من ندیدم. من توی نمایندگی مرسدس بنز آوسبیلدونگ میکنم به عنوان KFZ مشاتونیکا MBPKW میشه. KFZ میشه کرافت فاتسویک، میشه در واقع وسایل نقلیه، در واقع چیزش میشه، تیتلش میشه تکنسیان مکانیک و الکترونیک وسایل نقلیه. مشاتونیک در واقع ترکیب الکترونیک، مکانیک و انفورماتیک هستش. قبلا بود KFZ مشانیکا 20 سال پیش، 15 سال پیش. الان دیگه چون وسایل نقلیه همش ادوات الکتریکی و برقی توشون بیشتر میشه، بیشتر ماشینا دارن برقی میشن و این داستانا، کلا دیگه شده مشاتونیکا، یعنی دیگه مکانیک به اون شکل وجود نداره. اگه یکی به شما گفت آوسبیلدونگ مکانیک یا مکانیک، منظورش همون مشاتونیکاست. تیتل کلا اسمش عوض شده. آره، اینو توی نمایندگی مرسدس بنز میگذرونم. MBPKW میشه خودروهای سواری عادی، MB هم که خب میشه همون مرسدس بنز، یعنی در واقع گرایش میشه گرایش خودروهای سواری مرسدس بنز. MBLKW هم داریم، LKW میشه در واقع خودروهای سنگین، کامیونت ها و کامیون و ون های بزرگتر که خب توش ویتو و فاکلاسه و اینها هم هستش توی مرسدس بنز. و بعد هوخولتکنیک داریم، هوخولتکنیک میشه برق فشار قوی، در واقع تخصص و اون گرایش روی برق هستش. البته همه اینا معمولا سال اول تا سال دیگه تا آخر سال دوم، اواسط سال دوم به بعد یکسانه و دیگه از اونجا به بعد تغییر، یعنی تا اواسط سال دوم معمولا همه درس ها و همه آموزش ها یکسانه و از اونجا به بعد تغییر میکنه و یکم متفاوت میشه، وگرنه خیلی بنیادی تفاوت زیادی نداره اینا با هم دیگه. دیگه چی میخواستم بگم؟ آها، من رفتم توی این آوسبیلدونگ به خاطر اینکه من تصمیم داشتم از اول رشته مکانیک رو، در واقع مشاتونیک یا ماشین باو رو هم توی دانشگاه بخونم و هم آوسبیلدونگش رو بگذرونم. این تصمیم من از اول بود و از اولش خیلی سعی کردم که برم توی دانشگاه و این رشته رو توی دانشگاه بخونم. کرونا شد و خیلی اتفاقات دیگه افتاد و نشد، پیش نیومد. من تو درسای کم ضعف داشتم و اصلا اتفاق نیفتاد، یعنی هر چقدر تلاش کردم نشد. که خب اونجا دیگه به این نتیجه رسیدم که اوکی، حالا بیا یک راه دیگر امتحان کن و بیا برو آوسبیلدونگ رو اول بگذارم تو که میخوای هر دوتا رو انجام بدی. و منطقی تر هم همین بود، بخاطر اینکه شما وقتی سنتون میره بالاتر رشته دانشگاهی رو هنوز هم میتونید برید و بردارید، ولی دیگه با مثلا با سن 29 سال یا 30 سال دیگه آوسبیلدونگ کردن غیر ممکن نیست، ممکنه ولی یه کمی شاید سخت‌تر باشه، بخاطر اینکه آوسبیلدونگ میشه کارگری صفر، یعنی شما توی اون شرکت دارید کارگری صفر میکنید و حقوقتون، همه چیزتون پایین‌ترین حد ممکنه، ارزون‌ترین نیروی کار
اون شرکت یا اون مجموعه هستید شما به عنوان آسوبی و به عنوان کسی که داره آسوبی میکنه. من اصلا میگم شاید یکم تاریکه، یکم بیارم نزدیکتر، مهم نیست دیگه، خودمونی، فقط میخوام کیفیتش خوب باشه. ولی حالا این لامپ هم مثلا شما ببینید توی ویدیو هیچ اتفاق خاصی برای من نمیفته. آره، چون این ویدیو رو دارم یه هوی میگیرم، حالا پیامم میاد و من این کوشن باکس هنوز هست و در نهایت از همین چیزها، از همین سوالی که پرسیدید، من جوابهای این سوالا رو میخوام تا این ویدیو بهتون بدم. واسه همینه که این ریپلای های صدا میخوره، خودمونی، مثلا هیچ چیزی وجود نداره اینجا. عرضم به خدمتتون که آره، تصمیم گرفتم که برم آسپیرینگش رو اول بگذرونم و داستان گذروندن آسپیرین و داستان پیدا کردن این جایگاه آسپیرین هم داستان حالا جالبی. سعی میکنم یکم مختصر اینم بهتون بگم. من یه رزومه‌ای داشتم برای خودم، توی این رزومه اومده بود که من مثلا ایران توی چند ماه، یه بازه چند ماهه توی نمایندگی سایپا رفتم و دیدم و دوره گذروندم و دوره پرکتیکوم، در واقع میشه دوره کارآموزی کوتاه بدون حقوق، ولی چیز اینجوری نیست که شما یه چیزی یاد بگیرید. خب مثلا خود آسپیرین هم کارآموزیه، ولی 3 سال و نیم طول میکشه و شما تهش کار یاد میگیرید، ولی پرکتیکوم بیشتر میشه شما تماشاچی باشید یک جایی، شما فقط برید و توی یک محیطی حضور داشته باشید. مثلا شما ممکنه برید توی یک داروخونه پرکتیکوم بگذرونید 1 هفته 10 روز، یا توی یک رستوران، یا توی یک هتل. پرکتیکوم یعنی که شما توی یک بازه زمانی اونجا حضور داشته باشید و نگاه کنید، فقط اصلا ببینید که اونجا چه جوریه، چه خبره، چه اتفاقی میفته. نیازی نیستش که کار خاصی انجام بدید. من این گواهی رو داشتم برای یه بازه زمانی 3-4 ماهه که توی یه نمایندگی سایپا بوده و بعد یه بازه چند ماهه که توی یه تعمیرگاهی که خب مال یکی از آشناهای ما بود، که مثلا من توی اینجا بودم و اینجا نگاه کردم فقط. هیچ چیزی هم نیاز نیستش که باشه که آره من موتور و ماشین باز کردم از هم دیگه، نه. این چیزی که خیلی توی رزومتون تاثیر میذاره، این چیزی که خیلی خیلی مهمه برای آلمانی ها مخصوصا. توی ایران ببرین نامه، خب مثلا رفتی سه ماه نگاه کردی چیکار کنم الان، ولی اینجا کسی که اون نامه رو داشته باشه اولویت داره به کسی که اون نامه رو نداره توی استخدام و توی گرفتن پلاس آسپیرین. این خیلی مسئله مهمیه. البته همه اینایی که من دارم میگم برای نمایندگی ها و برای جاهایی که اسم و رسم دارن، وگرنه همه تعمیرگاه های آزاد، همه نمایندگی های کوچیکتر، بوش سرویس و امثال اینها، نه که اینها جایگاه پایینی داشته باشن، نه، ولی اینا خیلی راحت تر نیرو میگیرن و پلاس گرفتن تو اینها خیلی راحت تره. این چیزی که من دارم میگم برای نمایندگی، مثلا کسی که میگه من حتما میخوام برم مرسدس، یا من حتما میخوام برم آودی، یا حتما میخوام برم مثلا فراری کار کنم، برای مثال، این برای اونها ممکنه بیشتر به درد بخوره. خلاصه یه رزومه داشتم و این رزومه رو گرفت بودم دستم و میرفتم حالا چند جایی نمایندگی نیسان. از همشون مهمتر به خاطر اینکه من میخواستم حتما آسپیرینگم تو نمایندگی نیسان بگذارم. اصلا میگفتم که امکان من 100% باید یه ماشین ژاپنی، چون که خودم ایران بودم پاترول داشتم و عشق ماشین‌های ژاپنی و نیسان و تویوتا و هوندا و اینجور داستان. نه، فقط نیسان. حالا مثلا اگه تویوتا هم شد اب نداره دیگه، هوندا و میتسوبیشی هم دیگه حالا سگ خورد میرم اب نداره، اینجوری این طرز فکر بود که من داشتم. و رفتم نمایندگی نیسانی که نزدیک خونم بود اون موقع، رفتم و مدارکم تو دستم، گفتم که من میخوام خودم رو ببر کنم برای آسپیرین. ببین آنلاین نمیشه، شما نمیتونی حضور بگیری. خب حالا اومدم دیگه، اگه میشه مثلا با مسئولش صحبت کنم، از خودش بپرسم مدارکتون بدید من میدم بهش، بعد بهتون خبر میدیم. باش اوکی، مدارک رو دادم رفتم، خبری نشد. یه خانومی بود رئیسش، اسمش هم از یادم، خبری نشد. 1 هفته 2 هفته 10 روز من آدرس ایمیل اون خانم رو پیدا کردم، بهش ایمیل زدم، 2-3 تا ایمیل زدم بهش، هیچ کدوم جواب نداد. بعد دیدم که خب چرا نمیشه، پس دیدی با یه بار تلاش میکنی یه جا، فقط هم همون یه جا، و بعد نمیشه دیگه ناامید میشی، چرا نمیشه و فلان و اینها. تا اینکه یک نفر من رو با یک سازمانی توی آلمان آشنا کردش. ببینید توی تمام شهرها توی آلمان این سازوکار وجود داره، بهش میگن هندوکسکامه. حالا ممکن توی ایالت‌های مختلف اسم‌های مختلفی داشته باشه، توی هامبورگ بهش میگن هندوکسکامه هامبورگ، مثلا میدونم که شلزویگ‌هولشتاین هم هندوکسکامه داره، ولی ممکن توی ایالت‌های مختلف حالا اسماش یک مقدار جزئی تفاوت داشته باشه. اینها جای اینها در واقع یک مجتمعی هستن که مال ویلکام سنترهای همون ایالت ها هن، و اینها وظیفهشون اینه که برای کسایی که میخوان آسپیرینگ کارهای صنعتی و فنی و دستی بگذرونن بهشون کمک میکنن و میگردن براشون دنبال آسپیرینگ و اینا. نه فقط آسپیرینگ، حتی کار، حتی
در واقع پلاتس کار، آرایت پلاتس، برای اینها میگردن کمک میکنن. و فقط هم کارهای صنعتی و دسته نیستش، هندورکس کما مسئول کارهای صنعتی، چون هندورک میشه در واقع کسی که با دستش کار میکنه، کار صنعتگر هستش یه جوری. برای کارهای اداری هم هستش، برای کارهای درمانی و اینجور داستان هم هستش، برای همه اینا هست. حالا ممکنه کوچیکتر باشه، ولی مثلا من میدونم که توی هامبورگ هندورکس کما در واقع کمایی که به کارهای صنعتی و دستی رسیدگی میکنه از همهشون بزرگتر و گسترده تر. حالا بقیه هم هستن ولی ممکنه کوچیکتر باشن. من رو با این سازمان آشنا کرد، با این در واقع ساز و کار و ساختمون و کارمنده اونجا آشنا کرد و بهم گفتش که آقا برو اونجا بگو از طرف فلانی هستی، اونها کمکت میکنن. حالا شما اگه از طرف فلانی نباشید هم اونها کمکتون میکنن و هیچ هزینه‌ای هم نداره، هزینه‌اش هم همش رایگانه. آدمایی هستن که صرفا ارتباط دارن و با خیلی از شرکت‌ها همکاری میکنن و میتونن که بهتون کمک کنن توی این داستان. واقعا آدمای تاپ و خیلی خوب و مهربونی هستن همشون، اونایی که من باشون برخورد داشتم. حالا خودش آره برو اونجا و باشون صحبت کن. زمان کرونا بود نمیشد رفت، ما شماره تماس و ایمیل و این داستانا رو گرفتیم، ایمیل زدیم و بهم زنگ زدن. یه خانمی بود، آقای فتایی زاده شما خواستید که این آسپیلونگ رو مثلا بگذرونید، علاقه دارید به گذروندن این دوره آسپیلونگ؟ بله. خب شما چی کاره ای؟ اصلا چی هستی؟ رزومت چی؟ من اون موقع از کار دانشجویی که تو کالج و قبل کالج داشتم هنوز توی رستوران کار میکردم و آشپز بودم توی رستوران، غذای ایتالیایی درست میکردم. بعد آره شما الان چی؟ گفتم خب من الان مثلا 2-3 ساله که اومدم آلمان، زبان خوندم و کالج رفتم و الان هم که دیگه کرونا شده فعلا نتونستم وارد دانشگاه بشم، کار میکنم و این کار رو میکنم، ربطی نداره. ولی من تو ایران قبلا سابقه داشتم و یه دوره هایی گذروندم و یه رزومه دارم برای خودم و خیلی علاقه دارم و شخصی هم کار کردم، رو ماشین خودم خیلی کار کردم، میخوام این دوره ها رو بگذرونم. باشه، ما چیز میکنیم، شما رزومت رو برای من بفرستید. رزومه رو برش فرستادم، بهم دوباره زنگ زد، این چه رزومه ایه، این چه وضعیه و اینا. گفتم خب من گوش که نه، این اصلا این رزومه محسوب نمیشه، شما باید یه رزومه خوب بنویسی. گفتم که خب من چیکار کنم اینو الان؟ گفت اینو درستش بکن برای من دوباره بفرست. گفتم باش. دوباره اونو برداشتم، فرمتش رو یکم عوض کردم، یکم قشنگ‌تر، یکم کامل‌تر براش فرستادم، دوباره زنگ زد. این حالا چند روز میگذره از این، از دفعه قبلی که من تماس گرفتم. خیلی عصبانی، آقای فتایی زاده شما اگه میخواین از اون رستوران کوفتی بیای بیرون باید معذرت میخوام خودتو تنگ کنی، یه رزومه خوب برای من بفرستی. این چه مزخرفی برای من فرستادی؟ قشنگ با همین لحن به آلمانی. ولی گفتم که خانم من نمیدونم چی کار بکنم، من بلد نیستم دیگه رزومه از این بهتر بنویسم، این تمام توان من. گفتش، بعد دلش سوخت، واقعا دلش برای من سوخت. گفتش که باشه، من رزومه تو برات درست میکنم، ولی این آخرین باریه که من دارم همچین کاری برای شما میکنم و فلان، شما دیگه خودت باید. گفتم چشم، من معذرت میخوام. آقا رزومه من این خانم درست کرد، واقعا نمیکنن معمولا این کارو. حالا من شانس آوردم، حالا دلش بر من سوخت یا هر چیزی، رزومه من رو خودش بر من درست کرد، یه رزومه خیلی خوب بر من نوشت. یعنی در واقع بهم گفت که چجوری بنویسم، من خودم نوشتم، حالا نه که خودش حتما تایپ کرده باشه، به من دقیقا گفتش که چیکار کنم و من اون کارو انجام دادم. و یه رزومه خیلی خوبی از توش در اومد، یه رزومه خیلی عالی از توش در اومد و گفتش که اوکی این رزومه الان خوبه، شما این رو برای جایی نمیفرستی، میذاری که ما این رو برای شما ارسال بکنیم به شرکت‌های مختلف. گفتم باشه چشم، ولی من اگه بخوام میتونم؟ بگو آره میتونی، ولی ما بهت پیشنهاد میکنیم که نکنی این کار. باشه شما پس خودتون برام بفرستید بهم خبر بدید. گفتم خودی منم میمونم استراحت میکنم اینو برام پیدا میکنه. بعد به من یه روزی، شاید 2-10 روز بعدش، اینطور به من زنگ زد. زنگ زد که ما یه جایی رو پیدا کردیم، یه شرکتی رو پیدا کردیم، نمایندگی مرسدس بنز و نمایندگی فولکس واگن اسکودا داره توی هامبورگ. حالا شکورا سکورا جفتش درست. گفتم که چقدر جالب و اینها، جایی نبودش تا الان که مثلا ماشین ژاپنی باشه، نمایندگی ژاپنی. ماشین ژاپنی کدومان؟ مثلا بعد من گفتم مثلا نیسان، هوندا، میتسوبیشی، تویوتا، اینا میشن ماشین ژاپنی. گوشه آها نه من نمیدونم و اینا، هنوز این تنها جایی که تا الان به ما جواب داد. گفتم که باشه اوکی، جاش کجاست؟ خیلی از خونه اون موقع من خیلی دور بود، نزدیک شاید 1 ساعت و 40 دقیقه اینطورا با قطار و اتوبوس بعد میرفتم، 1 ساعت و 40 دقیقه بعد برمیگشت.
گفتم این خیلی راستش دوره و من ترجیح هم این بود که بخوام توی شرکت ژاپنی آسپلینگ بگذرونم. جا خورد خانم، گفتش که یعنی چی شرکت میخوام تو شرکت ژاپنی؟ گفتم خب من علاقمه دیگه، دوست دارم تو شرکت ژاپنی بگذرونم، واسه هم اینم مسیج خیلی. یعنی من الان بهشون بگم نه؟ گفتم که خب الان مگه میخوان حتما؟ گفتش آره اینا حتما شما رو میخوان بر اساس اون رزومه. آها اینو یادم رفت، توی پرانتز بگم، قبل از این داستان رزومه این خانم به من یک آزمونی رو معرفی کرد که من این آزمون رو تو شرکت کنم. این آزمون بهش میگن Kfz-Eignungstest، یعنی شما از نظر سطح علمی و سطح درک فنی در زمینه وسایل نقلیه سنجیده میشید. یه چیزی مثل تعیین سطح که در نهایت کارنامه‌ای به شما میده، مثلا میگه شما اینقدر درک فنی داری، اینقدر ابزار رو میشناسی، مثلا توش بیشتر سوالای هوش بود، بعد سوالای فنی و تکنیکی بود، بعد یه سری سوال هم مثلا بود درباره تاریخ آلمان و نمیدونم فرهنگ و اینجور داستان، نه فقط آلمان، کلن سوالات مثل تاریخ و جغرافیا و اینها هم توش بود، مثلا شاید 7-8 تا اینجوری هم توش بود. یه کتابی داشت، من اون کتاب رو گرفته بودم اونجا که رستوران سر کار میرفتم، اون کتاب رو هم برای خودم میزدم تا اینکه امتحانه رو دادم. امتحانه رو نمره امتحانم خیلی خوب شد، فکر کنم 95 یا 96 همچین چیزی شده بود. مریضم بودم یه هفته قبل امتحان، ولی خب زدم و خیلی عالی دادم امتحانو. و اون یعنی اصلا خیلی چیز بود، یعنی 50% رزومه من به خاطر اون امتحانه بودش که خیلی رزومم رو آورده بود بالا. و این شرکت هم که من رو میخواست حتما به خاطر اون، یکی از دلایلش اون امتحانه بود، چون این شرکت خودش با مرکز اینونگ همکاری میکرد. اینونگ جایی بود که اون امتحان رو برگزار میکنه و دوره های تخصصی مربوط به این آسپیلونگ هم توی اینونگ انجام میشه. این شرکت هم با اینونگ خیلی ارتباط تنگاتنگی داشت و این امتحان رو خیلی قبول داشت، خیلی براش بولد بود که آقا این امتحان رو داده و نمرش قبول. اصلا گفتم من اینو حتما میخوام. گفتیم که حالا دوره و یکم ناز و ادا و فلان. گفت باشه، پس شما فکراتونو بکنید، من خبر بدم. گفتم باشه، قطع کردم گوشی. گفتم تموم شد دیگه، 10 روز اول مرسدس و فولکس واگن گفته بیا دیگه تموم شد دیگه، الان مثلا لامبورگینی و فراری هامبورگ هم میان صف میزنن، مکلارن و اینجور داستان هم دیگه پشت سرش. آقا گذشت یه هفته، 10 روز گذشت، دیدم نه خبری نشد. بعد تو این بازه زمانی خیلی فکر کردم، با پدرم مشورت کردم، بهم گفت پسر جان تو داری توی آلمان زندگی میکنی، تو نهایتا توی نیسان یا هوندا و اینها بخوای دیگه ته تهش تعویض کار بشی، ولی توی که میخوای بری توی این رشته و ادامه بدی و بیشتر بدونی و یاد بگیری و مثلا یک زمانی بخوای توی کارخونهش کار کنی و امثال این داستانا، خب 100% باید یه برند آلمانی باشه، یه شرکت آلمانی باشه دیگه. از مرسدس بنز بالاتر مگه داریم که بهت گفته بیا تو برشون ناز کردی؟ دیدم که آقا درستم میگه واقعا، یعنی یه زمانی هست که یه چیزی جلوی چشمته ولی شما نیاز داری که یک نفر بهت بگه، بهت بگه که این کار درسته، اینو برو انجامش بده. گفتم که خب باشه، پس من یه زنگ بهشون میزنم دوباره ازشون میپرسم. زنگ زدم به اون خانومه، گفتم که خانم اون شرکته بود مرسدس فولکس واگن؟ گفت آره. خب گفتم که میشه اطلاعات منو بهشون بدید با من تماس بگیرن؟ گفتش که شما که گفتی دوره و فلان و اینا. گفتم خب غلط کردم، حالا الان نظر من عوض شده، میخوام برم باهاشون صحبت کنم. باشه من بهشون میگم، نمیدونم هنوز ولی علاقه دارن، اینترست دارن یا نه. گفتم بگو اوکی، حالا اگه شد خیلی خوب میشه. بعد 10 دقیقه بهم زنگ زد، گفتش که خانم فلانی بهت زنگ زد. گفتم باشه، دست درد. خانم فلانی مسئول آسپیلونگ که اون شرکته بود. یه رو 20 دقیقه بعدش خانم فلانی زنگ زد. سلام، من فلانی هستم از فلان شرکت، بعد خوشبختم، من پوری هستم. آره شما دوست دارید که مثلا بیاید اینجا با ما صحبت کنید و اینها برای آسپیلونگ و اینا؟ گفتم که آره اگه امکانش هست من خیلی علاقه مندم، یه وقتی بذارید و من بیام و صحبت کنم. باشه این تایم این فلان. رفتیم آقا صحبت کرد، وارد نمایندگی شدم. من اینجا تالا تو نمایندگی ماشین نرفت بودم توی آلمان کلا، فقط رفته بودم چیز بدم دیگه، فقط رفته بودم برگه ها و مدارک رو بدم، ولی نمایندگی مرسدس سال نرفته بودم. رفتم داخل، دیدم یه مرسدس عتیقه اونجا گذاشتن، این طرف دیدم اکلاسه و سکلاسه و اون بر اس ال و اصلا یه چیزایی.
من با خانم فلانی وقت دارم و اینا، برو بشین توی کافی شاپ. یه قسمتی بود کافی شاپ، رفتم نشستم و اومد و سلام علیک کردیم و رفتیم از داخل این ورکشاپ، از داخل تعمیرگاه رفتیم تا برسیم به دفتر این خانم. همه این و من دیگه یه چشمام دیگه داشت در می اومد دیگه، همه چی می دیدیم اونجا، از S63 و از CL65 و از اصلا هر چیزی که فکرشو بکنی. بعد مثلا مدلای جدیدتر مرسدس که من انقدر این مدلهای شبیه هم دیگه بودم، من نمیتونستم تشخیص بدم سه کلاسه کدومه، ا کلاسه کدومه، ولی میدونستم که اینا مثلا اینا همون مدلای خیلی جدیدن. و مدلای قدیمی تر هم بود، ماشین کلاسیک هم داخلش بود. اصلا این نمایندگی بعد تنها نمایندگی بودش تو شمال هامبورگ که ماشین کلاسیک مرسدس بنز رو با گارانتی میفروخت. یعنی یه چیز خیلی خاص و خفنی بود که متاسفانه یه شاید یک سال نیمه که این چیزو جمع کرده، این بخشو جمع کرده. رفتیم تو دفتر خانم و نشستیم، شروع کردیم به صحبت کردن. اولین چیزی که بهم گفت این بود که شما خونتون رو عوض کردین. گفتم که نه خونم عوض نکردم، برای چی می‌پرسی؟ گفت آخه گفتی که مسیر خیلی دوره و اینها، واسه همین نمیخواستی اینجا پیش ما اسپیل می‌کنی. گفتم حالا دیگه شما انقدر کینه‌ای نباش، من زری زدم الان پشیمونم، نادمم اومدم اینجا که با هم دیگه صحبت کنیم. گفت نه اوکیه و اینا، یه هفته بعد پیش ما پرکتیکوم کنیم تا من ببینم که به چه صورته. گفتم باشه. یه هفته به چه شکلی همشو اینجا؟ گفت نه، دو روز توی مرسدس، سه روز توی فولکس واگن. چون خیلی اصرار داشت که منو بفرسته توی فولکس واگن، به خاطر اینکه خب کسایی که تو مرسدسن که خب افراد خیلی خوبی هستن و همیشه سیستم این شکلی بود که کسایی که یک مقدار سطحشون پایین‌تر رو می‌فرستادن توی فولکس واگن. ولی چون دیگه اونجا بچه‌ها خیلی اومده بودن پایین، این اینجوری پیش خودش فکر میکرد که تو خیلی خوبی و من میخوام که تو بری اونجا و سطح اونها یک مقداری بیاد بالاتر، یعنی اونها یک مقدار برای اونها حالت رقابت ایجاد کنی. وگرنه من میدونم که تو مثلا اینجوری به من میگفت، میگم من میدونم که تو سطحت از بچه‌هایی که تو مرسدس ما داریم الان هم بالاتر. حالا من نمیدونم اینا رو میگفت منو خر کنه یا واقعا نظرش اینجوری بود. موعد این یه هفته پرکتیکوم کارآموزی شد. رفتم و دو روز توی مرسدس و اولی ماشینی که توش نشستم GLC 220 بود. نشستم توی ماشینه با اون منتوری که بود، یک سال از من بزرگتر بود و مایستا بود در واقع. خیلی خوب بود اون دو روز تو مرسدس، خیلی عالی بود. یعنی من خب آشنایی داشتم با تعویض روغن و روغن ترمز و چه میدونم اینجور چیزا، کار که نکرده بودم اونجوری به اون شکل، فقط دیده بودم و یه چیزایی میدونستم. ولی همین هم برای اینا خیلی مهم بود، برای اینا خیلی بولد بود و خیلی خوششون اومده بود از این داستان. خلاصه دو روز مرسدس تمام شد، نوبت سه روز فولکس واگن شد. رفتم توی فولکس واگن و اونجا هم خیلی همه چی عالی گذشت. اینجوری بودش که رئیس فولکس واگن خیلی از من خوشش اومد و میخواست حتما من رو بگیره. یعنی اونم این شکلی بودش که این عالیه، اینو بذارید اینجا بمونه، این خیلی خوبه و من میخوامش حتما. روز آخر جمعه که بود، رفتم دوباره پیش خانم صحبت کردم و گفتم خانم خیلی خوب بود، هم مرسدس خیلی خوب بود، هم فولکس واگن خیلی خوب بود، ولی راستش من فقط اینجا دوستم توی مرسدس باشم، مثلا نمیخوام برم توی فولکس واگن. چون مرسدسه که ماشین سواری داره، ماشین اسپورت داره، ماشین کوپه داره، ماشین شاسی بلند داره. فولکس واگن فقط ماشینای عادیه، ونه و حالا چند مدلم کراس اوور و شاسی بلند. من دوست دارم اینجوری باشم که بیشتر مثلا ماشینهای اسپورت و اینا بتونم کار کنم. نه فلان، حالا نگاه میکنیم و اینا، من مثلا بررسی میکنم بهت خبر میدم. گفتم من اگه به هم بگی فولکس واگن نمیگم نه، ولی من باید فکر کنم بهش، من هدفم مرسدس. گفت باشه. ما اومدیم و رفتیم، فکر میکنم دو هفته بعدش بهم زنگ زد پوریا مدرک چیزت قراردادت آماده است. گفتم که مرسدس یا فولکس واگن؟ گفت بیا اینجا صحبت میکنیم با هم. گفتم این الان فولکس واگن نوشته میخواد بیاد با من چونه بزنه. رفتم تا اونجا و نشستم و یه سکوت، یه چند ثانیه سکوت برقرار شد و این پوشه رو در آورد، داد به من، گفت قرارداد آسپیلدون که تو اصلا نگاه نکرد، از دستش گرفتم گذاشتم رو میز زمین تو چشمش نگاه کردم، گفتم مرسدس یا فولکس واگن؟ گفتش که نگاه کن خودت. نگاه کردم دیدم مهر سه ستاره، چی ستاره، سپره مرسدس رو زده. که گفتش که ما تو رو قبولت کردیم برای مرسدس، واقعا دلمون نمیاد که بفرستیمت اون طرف و چون خودت هم خیلی علاقه داشتی احساس کردیم که اینجوری برای هم برای تو خیلی بهتره، هم برای ما. اون واقعا یکی از
میتونم بگم یکی از مهمترین اتفاقاتی بود که توی آلمان برای من افتاد و یکی از قشنگترین لحظه های زندگی من بود، چون احساس کردم که اول یک مسیر خیلی طولانیم ولی بالاخره رسیدم به اون مسیر، یعنی بالاخره اونجا اون نقطه شروع رو پیدا کردم که اینجاست پس اینوری باید برم. یعنی خیلی برای من لحظه مهم و بزرگی. اینجوری شد که ما اومدیم شهر. حالا بس اینجاست که بچه ها من توی آلمان بودم و این آسپرینگ رو پیدا کردم. از ایران من تا حالا هیچ کس رو ندیدم که با آسپرینگ مکانیک بتونه بیاد. برای من یه سری اسکرین شات فرستاد، یه سری پست فرستاد توی اینستاگرام که پس این چیه، پس اون چیه. خب اگه هست ازشون بپرسید که این چیه اون چیه و به منم بگید که منم بدونم، ولی من تا حالا ندیدم. و شرکت ما هم توی آلمان این کار رو انجام میده برای کسی که توی آلمان هستن و زبانشون خیلی خوبه، چون مهمترین چیز براشون زبانه، ولی از ایران نیرو نمیگیره. من بارها در مورد این مسئله ازشون سوال پرسیدم و باهاشون صحبت کردم، گفتن که ما اصلا خودمون رو توی این دردسر نمیندازیم که یک نفر رو از یک کشور دیگه بخوایم بهش براش ویزا بگیریم و براش دعوتنامه بفرستیم، منتظر بمونیم بیاد اینجا، به خاطر اینکه همینجوریش در سال دارن برای هر کورس آسپیلینگ که شروع میشه، از آگوست هر سالی شروع میشه، 250 تا 300 تا 350 تا بورگونگ دارن میگیرن. اصلا نیازی ندارن به اینکه بخوان از یک کشور دیگه نیرو بگیرن و دردسرش براشون خیلی خیلی بیشتره تا منفعتی که براشون داره. حالا بریم سر وقت سوالایی که شما از بنده پرسیدید. بریم وارد اینستاگرام شیم. اوکی. بریم توی سوال. اوکی، چندم سوال. آسپلونگ مکاترونیک. بله، چشم. اینا همه درباره آسپلونگ مکاترونیک بود، جوری که من خودم وارد این آسپلونگ شدم. آسپلونگ تو مرسدس هدفمه. چشم. خیلی خوبه. عالیه. ولی به این مسئله که تا اینجا چجوری بیای فکر کن. من در این زمینه که شما چجوری تا آلمان بیای واقعا اطلاعاتی ندارم. من تحصیلی اومدم، من اومدم اینجا رفتم کالج. در مورد این هر سوالی داری هم توی ویدیوها هست، هم میتونی از من بپرسی، من به جواب بدم. فرق آسپرینگ مکانیک با مکاترونیک چیه؟ چجوری از ایران میتونیم رزومه جمع کنیم؟ اوکی، اول توضیح بدم. آسپرینگ مکانیک مکاترونیک رو گفتم، قبلا بهش میگفتم مکانیک، الان بهش میگم مکاترونیک. از ایران چجوری میتونیم رزومه جمع کنیم؟ شما هر کاری که توی ایران کردی، از مدرسه فلان سال رفتی مدرسه ابتدایی، راهنمایی، دبیرستان، رفتی دانشگاه، رفتی کارآموزی کردی، رفتی کار کردی، بعدش زبان خوندی، به این ترتیب میای تا بالا. چیزی که توی این کاغذ رزومه بالا هست همیشه آخرین کاری که شما انجام دادی. اگه آخرین کاری که انجام دادی زبان خوندنه، زبانه میاد بالا، بعدش میره کار کردن، بعدش میره کارآموزی، بعدش مثلا میره دبیرستان، راهنمایی ابتدایی. به همین شکل اگه میخوای راهنما، بعضی میگن راهنما ابتدایی باشه توی رزومه، بعضی میگن نباشه، برای من بود. این دیگه سلیقه‌ایه. من چند جایی شنیدم که تا سن 25 سالگی بدون رزومه هم میشه آسپیلون پیدا کرد. هیچ شانسی نداره بدون رزومه. مثلا رفتی به سن نداره. شما سنت پایین تر باشه شانست بیشتر برای گرفتن آسپیلون، ولی اینکه تا 25 سالگی بدون رزومه، خب اونا باید یه چیزی رو بررسی بکنن که به شما آسپیلون بدن دیگه. بی‌معنیه. بالای 25 سال 2 سال سابقه. نه ببین، اینایی که اینجوری میان به شما عدد میگن، حد مشخص میکنن، تا فلان سن نیاز نیستش، از فلان سن بالای 30 سال آسپیلون نمیدن، نمیدونم اگه 30 سال و 2 ماهت باشه آسپیلون میگیری، اگه فلان باشه، اینا همه مزخرفه. این که به شما میگن شما اگه توی آلمان باشی، این برای زمانی که توی آلمان هستی، یا از ایران رو نمیدونن، توی آلمان میگن شما باید آسپرینو میخوای بگیری، باید حتما B1 داشت، یا باید حتما B2 داشت. اینا همش مزخرفه. هیچ جا هیچ قانونی نداره که شما برای اینکه یک نفر رو استخدام بکنید، چه برای کار چه برای آسپرینو، ازش مدرک زبان بگیری. شما اگه کارفرما میاد بهت میگه که مدرک B2 میخوایم، یعنی به این معنیه که شما باهاش حرف زدید و زبانتون خوب نبوده و این کارفرما یا شما رو میخواد بفرسته دنبال نخود سیاه، بهت میگه که برو B2 بگیر بیا، یا واقعا تو رو میخواد و بهت میگه برو زبانتو خوب بکن بیا. هیچ جایی، من الان 6 سال
شاید نزدیک 7 ساله که توی آلمان دارم زندگی میکنم. 4 جا قرارداد کار داشتم، رفتم سر کار، چه دانشجویی چه کار فول تایم رفتم کار کردم، و یه دونم قرارداد آسپیلونگم که خب دیگه میشه هم قرارداد کاری که الان دارم. هیچ کدومشون به من نگفتن که مدرک زبانت چیه، تو آیا مدرک زبان B1 داری یا نه. هیچ کدوم، به خاطر اینکه وقتی که میری اونجا باهاشون آلمانی حرف میزنی، آلمانی باهاشون حرف میزنی، نیازی به این داستانا نداره. این اصلا به این معنی نیستش که من زبانم خوبه یا بقیه زبانشون بده، اصلا این داستان نیستش. ولی زمانی که شما میاد میگن حداقل B1 یا حداقل B2، وقتی میری پیش کارفرما و باهاش صحبت میکنی و میگه که تو مدرک زبان نداری، فقط به خاطر اینه که احساس کرده زبان تو برای اون کار کافی نیست. حالا داستان از ایران اومدن فرق میکنه. داستان از ایران اومدن این شکلیه که سفارت میخواد مطمئن بشه که شما میای اینجا، نمیری نمیچرخی برای خودت، بیکار نمیمونی، کار میکنه. برای همین یک سری پیش شرط‌ها رو برات میذاره. آقا تمکن مالی برای دانشجو باید 10000 یورو همراه داشته باشی، غیر این باشه نه. نمیدونم مدرک زبان باید زبان بلد باشی، غیر این باشه نه. به خاطر اینکه تو توی فرودگاه، پست، بانک، امثال اینها باید بتونی کار خودت رو راه بندازی دیگه. خب میاد این قوانین رو میذاره. ولی اینکه بالای 25 سال 2 سال سابقه امثال اینها، هیچ اصلا اینا هیچ مزخرف از زمان اینا رو گوش میده. شرایط آموزش آسپلینگ چی؟ از 0 تا 100 آموزش میدن مثلا. آها ببینید، آسپلینگ مکاترونیک این شکلی که شما وقتی که آسگلرنت میشی، یعنی آسپلینگت وقتی که تموم میشه، شما یک مکانیکی هستی که مثلا میتونی روغن عوض کنی، میتونی ترمز، اگه قبلش هیچی یاد نگرفته باشی و در این حین هم فقط چیزی که بهت یاد میدن رو یاد گرفته باشی، میتونی روغن موتور عوض کنی، میتونی روغن ترمز عوض کنی، میتونی ترمزهای ماشین رو عوض کنی، میتونی میزان فرمان کنی، محور جلو محور عقب رو میتونی تنظیم کنی، میتونی نرم افزارهای ماشین رو آپدیت کنی، لامپ عوض کنی، سیم کشی رو بررسی کنی، ببینی کجا قطعی داره کجا نداره، امثال اینجور داستانا. توی دوره آسپلینگ به شما یاد نمیدن موتور ماشین رو بیاری پایین، توی دوره آسپلینگ به شما یاد نمیدن گیرباکس ماشین رو بیاری پایین، باز بکنی، دوباره ببندی. به شما یاد میدن که موتور چیه، چه جوری کار میکنه، چه اجزایی داره، تمام اجزای موتور رو جداگانه میبینی، نگاه میکنی، موتور ماشین رو هم باز میکنی توی دوره آسپلینگ، توی اون چیزی که داری، توی اون بغوفشولهی که داری، مدرسه کاری که داری، همینا رو انجام میدی. ولی از کسی که صرفا آسپلینگ دیده و دورش تموم شده، هیچ کس انتظاری نداره که موتور و گیربکس و ماشین بیاری پایین. یعنی همش معمولا کار، یعنی 95% کارهای ساده، فنر عوض بکنی، اگزوز عوض بکنی، حالا اگزوز که یکم چیزتره چون جوشکاری و اینا داره، یکم دورهای باز خاص خودشو میخواد، ولی چیزهای ساده صرفا تعویض کردن قطعات و کارهای خیلی عادی و ساده هستش. کسی که موتور باز میکنه، موتور میاره پایین، کسی که یا 20 سال 15 سال سابقه داره یا مایستا دوره هستش، مایستا گذرونده. مایستا بیلینگ خودش یه آسپلینگ تخصصی 2 ساله است. شما باید یه آسپلینگ رو بگذرونی، بعدش بریم مایستا بیلینگ انجام بدیم. مثلا آسپلینگ اگه مثل لیسانس باشه، مایستا بیلینگ مثل فوق لیسانس، یه همچین حالتی توی هرم تحصیلی، در واقع توی هرم آکادمیک آلمان یه همچین جایگاهی داره. واسه همین 0 تا 100 دوره آسپلینگ این شکلیه. اینجوری نیست که شما تهش چش بسته بری تمام موتور رو بریزی بیرون دوباره بریزی داخلش، نه، بستگی به تجربه خودت، کار خودت داره، علاقه داشتی رفتی جداگانه دنبالش یاد گرفتی، یا قبلا کار کردی، یا پریوات کار میکنی، یا اصلا هر چی، خودت توانایشو داری یا نه. وگرنه یه کسی آسپلینگش تموم بشه، ازش این انتظار به خودی خود نمیره که همچین کارهایی رو بخواد انجام بده. بعد چند وقت دوره مقدماتی، آموزش مقدماتی تموم شد، مقدماتی پیشرفته نداره دیگه، 3 سال نیم آسپلینگ. ممکنه اولین روز آسپلینگ توی شرکت بخوای با استاکاری که داری باش کار میکنی یه موتور رو باز بکنی، ممکنه از مثلا ممکنه تا آخر دوره آسپلینگ توی شرکت بدی باشی، یه جای بدی باشی، تا آخر دوره آسپلینگ فقط لاستیک بری این ور اونور کنی، یا فقط یه جارو بدن زمین رو جارو بزنی، اون دیگه بستگی به شرکت داره. ولی چیزی که توی بغوف شوله و توی اون مرکز تخصصی یاد میگیری، یه چیز جاری هستش و یه چیز کلی، همه رو بالاخره بهت یاد میدن بر طبق یک اصولی. موتور چیه، گیربکس چیه، سیلندر چیه، سوخت چیه، کدوم سوخت، به چه شکل، همه اینا رو بهت، انواع روغن موتور، هزاران چیز دیگه، همه اینا رو توی اون بغوف شوله به شما یاد میدن.
دمت گرم. فقط اگه بگی که آسپرین برای کسی که سال 92 فارغ التحصیل مکانیک شده و 11 سال گپ تحصیلی داره اما 9 سال سابقه کار میتونه آسپرین مکاترونیک بگیره. ما اینجا کسی رو داشتیم با 45 سال آسپرینوم گرفتن، آسپرین مکاترونیک دارن میگذرونن همین الان، سابقه کارم داشتن همین اینا. ولی اینکه شما چجوری با اون آسپرینوم میخوای بیای، بارها گفتم من ندیدم کسی با آسپرینوم مکانیک از ایران ویزا بگیره. سفارت به آسپرینوم آیتی و کادر درمان ویزا میده، شاید باشه ولی من ندیدم. ولی شما اگه تشریف بیاری به یک نحوی تحصیلی یا هر جور دیگه بیای آلمان، زبان آلمانی تو خوب باشه، میتونی اینجا یه نوع آسپرینوم پیدا کنی. قول شرف میدم اگه کمکم کنی آسپرینوم بگیرم، حقوق یک ماه خودم رو با عشق و از دل راضی تقدیمت میکنم. آقا من نوکرتم، من چشم داشتی ندارم به اینکه شما یا هر کسی دیگه بخواد به من پول بده. من میخوام سعی کنم یک جور کمکتون کنم و این اطلاعاتی که خودم دارم رو بهتون بدم تا بتونید بالاخره مهاجرت کنین و به هدفتون برسید. من میخوام به همین رشته اقدام کنم. حقوقش جواز زندگی دانشجویی میده؟ حقوقش جواز زندگی دانشجویی نمیده به طور کامل، چون معمولا سال اول 700 یورو اگه خیلی خوب باشه 700 یا 750 یورو شما حقوق میگیری ماهیانه، که خب یه بستگی به شهری که داری زندگی میکنی هم داره ها. ولی مثلا توی هامبورگ با 700 یورو نهایتاً بتونی یه اتاق ویگی خوب اجاره کنی. اتاق ویگی معمولی تر، کرکسیف تر، در به داغون تر هم هست 300 یورو 400 یورو، ولی خب اجاره ها خیلی بالاست و باید کنارش یه مینی جاب بگذرونی اگه میخوای خوب زندگی کنی. چقدر برای ورود چقدر پول بیارم فکر نمیکنم کسی انتظار داشته باشه از شما. نمیدونم تمکن داره یا نه اسپیلون، ولی فکر میکنم که مثلا اگه 1000 یورو در ماه دولت آلمان برای هزینه های زندگی در نظر گرفته باشه، شما باید مثلا 1000 یورو رو 750 رو ازش کم کنی، 250 یورو ضرب در 12 ماه که میشه یک سال، 12 تا 250 یورو چقدر میشه 2500 تا 3000 یورو فکر کنم، الان مثلا مغزم خاموشه بخوام براتون ریاضی انجام بدم. اون مقدار رو باید بیاری اینجا بلوکه کنی برای یک سال، احتمال میدم که این شکلی باشه. من با ویزای آسپرینوم نیومدم. چه دوره رزومه برای پیدا کردن کارفرمای آسپرینوم مکانیک لازم یا مفیده؟ گفتم بهتون توی نمایندگی، توی تعمیرگاه، فروشگاه ماشین، جایی که ماشین کار لیز انجام میدن، لیزینگ میکنن، صافکاری، نقاشی، باتری سازی، اگزوست سازی، همه اینها، هر چیزی که به کار ماشین و شیشه دودی، اصلا هر چیزی که به کار ماشین مربوط باشه، یه سربرگ از اونجا روش نوشته باشه که این آقا از این تاریخ تا این تاریخ پیش ما بوده، فقط نگاه کرده. هر چیزی از این، یعنی این خودش کافیه، هر چیزی از این بیشتر هم توضیح بدی خیلی بهتره. ولی این که فقط اینجا بوده نگاه کرده هم کار رو انجام میده، خیلی یعنی کار رو انجام میده که خیلی خوبه، منفعت داره برای شما. آقا مهمان نمیخواد، این دوست ما مثل این که وقت سفارتش اومده، خیلی عالی، خیلی هم خوشحالم براش. فوق لیسانس مکاترونیک دارم، زبان هم تازه رسیدم به یک، اما سابقه ندارم، الان باید چیکار کنم؟ آسپرینوم بیام؟ اگه میتونی پذیرش آسپرینوم بگیری بیا، ولی به یک نظرم به دو کار کن، یا یکم زبان تخصصی کار کن توی این رشته‌ای که میخوای آسپرینومشو بگذرونی. من توی چنل تلگرامم یه جزوه‌ای دارم که در واقع مالی کتابه، من اسم کتابم بارها گفتم، حالا اینجا توی یوتیوب نمیتونم بگم، ولی توی چنل تلگرامم هستش. چنل تلگرامم هم لینکش رو میذارم اینجا، توی اینستام هم میتونید پیدا کنید لینک تلگرام رو. این کتاب رو صفحه به صفحه کار میکنم و کلمات و اصطلاحات، همه یه کلمات و اصطلاحاتی که مربوط به کارهای خودرویی باشه، یعنی چه قطعات خودرو، چه فروشگاه‌هایی که مربوط به خودرو هستن، چه اصلا هر کاری که مربوط به ماشین و خودرو باشه رو، این قطعات و این اسم‌ها و اصطلاحاتش اون تو هست. اینو شروع میکنم و دارم ترجمه میکنم برای بچه‌ها، به انگلیسی و آلمانی روش نوشته، فارسیش هم من می‌نویسم. خیلی به کارشون میاد، بچه‌ها هستن نگاه میکنن و از امروز هم اتفاقا دوباره داریم شروع، یه وقفه افتاد و از امروز دوباره شروع داریم. در مورد شرایط پذیرش آسپرینوم در مرسدس و سطح مورد نیاز زبان، سطح زبان خیلی خوب، عالی، پرفکت، خیلی خوب، یعنی اگه خوب باشه یا اگه معمولی باشه، قطعا داستانی که ما داشتیم دیگه، آقا با انگلیسی کار را میفته. عزیزم شما میخوای زندگی کنی، نمیخوای کار را بیفته. شما هر روز که از خواب بیدار میشی داری به این فکر میکنی که چجوری امروز
زندگی کنم، چجوری امروز زندگیم رو قشنگتر کنم، به جلو برم، یا به این فکر میکنی که چجوری امروز کارم رو راه بندازم. خب معلومه به این فکر میکنی که چجوری من زندگی کنم، چجوری با آدما در ارتباط باشم، چجوری خرید کنم، چجوری یک قدم رو به جلو برای زندگیم بردارم. ها نمیخوای صرفا در طول روز کارتو راه بندازی که. این خیلی مهمه. زبان پرفکت و عالی باید باشه. آسپرینگ در مرسدس، شما هدفتون رو نذارید روی مرسدس هیچ وقت. من خیلی بچه پررو بودم و خیلی شانس آوردم و البته جدا از اینکه تلاش کردم، خب تلاش که مسلماً کردم، ولی خیلی پررو بودم که میخواستم حتما توی مرسدس باشم و شانس هم آوردم و در کنارش زبانم هم خیلی خوب بود در اون زمانی که خودم رو وارد این داستان کردم. اون امتحانی که دادم خیلی به من کمک کرد. محدود نکنید خودتون رو. شما باید برای صدها جا، مخصوصا اگه از ایران میخواید اقدام کنید، باید برای هزار جا درخواست بدید تا 5 تاشون بهش به شما جواب بدن. چون شما دارید با هزاران نفر، میلیون ها نفر شاید توی آلمان رقابت میکنید. حالا میلیون ها که دیگه خیلی چیزه بزرگ نمایه، ولی با چندین هزار نفر دارید رقابت میکنید که تعداد خیلی زیادی از اینا آلمانی هستند، نیاز به زبان آلمانی ندارن. خب اون کارفرما معلومه که غش میکنه سمت اونها و براش خیلی راحت تره که اون رو بیاد بگیره. فرهنگشو میشناسه، سیستمشو میشناسه، زبان خودش داره حرف میزنه، ویزا نمیخواد بگیره، نمیخواد منتظرش بمونه، مشکلات مالی و دردسرها و اینجور داستانا رو نداره. پس شما باید خیلی عالی باشید، زبانتون باید خیلی عالی باشه و نباید فیلتر بذارید برای خودتون. این فیلتر گذاشتن است که شما رو عقب میندازه. شما هر چقدر فیلترهای بیشتری بذاری، بیشتر عقب میفتی و بیشتر دور میشی از هدفت و بیشتر طول میکشه تا به اون هدفت برسی. این رو هیچ وقت یادت نره ازم. بذار حتما. چشم داریم. ضبط میکنیم، تمام بشه میزیم. چجوری بتونیم نظر کارفرما رو جلب کنیم که از ایران پذیرشمون کنن به غیر دانش و مدرک زبانی بالا؟ خیلی مربی های اینستاگرام قلاب بذار برش. خب به غیر از دانش و مدرک زبانی بالا، یعنی آخه مدرک زبانی که مدرک مهم نیست. شما باید دانش زبانی داشته باشی و بعد بتونی ازش خوب استفاده کنی. شما اگه تجربه خوب داری، اگه رزومه خوب، اگه اون گواهی‌های پرکتیکوم رو داری، اینا خیلی مهمه. بگرد یه تست آنلاین پیدا کن، همون آیگنومز تستی که گفتم رو بگرد آنلاینش رو پیدا کن بزن و یه گواهی ازش بگیر. یا اینکه پرکتیکوم، مثلا چند تا پرکتیکوم، ولی دیگه اینجوری نباشه که من 50 تا پرکتیکوم دیدم توی 25 تا نمایندگی فلان دیگه چی میگن؟ خیلی دیگه سعی نکن سفت فشار بدی، به قول انگلیسی ها خیلی سعی نکن که زیادی از حدش بکنی و دیگه معنیش رو بخوای از بین ببری. نوره خیلی تو تأثیره، نه نگهش کنی. آره زبان از همه چی مهمتره، زبان از همه چیز، از همه چیز مهمتره. زبان تمام رویه کار شماست. شما زبانت اگه خیلی خوب باشه 80% راه رو رفتی. زبانت اگه عالی بی نقص بتونی باشون زبان حرف بزنی، تمام مسیر رو رفتی. مثل این میمونه که بگی من چجوری میتونم برم توی یه مهمونی بجز اینکه لباس خیلی خوب، یعنی چجوری میتونم توی مهمونی جلب توجه کنم بجز اینکه لباس خیلی خوب بپوشم. ببین خب مهمترین چیزی که اول از همه به چشمیات ظاهر شماست دیگه، اینکه موهات به چه صورته، قیافت به چه صورته و لباس چی پوشیدی. تو میری توی مهمونی، حالا بعد یه نفر دهنشو باز میکنه حرف میزنی تازه میفهمی که خودتو چی کاره ای، ولی اولین چیزی که به چشمت میاد ظاهر و لباس دیگه. این زبان هم مثل همونه، اولین چیزی که به چشم میاد و میتونه خیلی از ایرادات و خیلی از مسائل دیگر رو بپوشونه، اینو نمیتونی فراموش کنی. گفتم پرکتیکوم دوره دیده باشی، پرکتیکوم و رزومه خیلی خوب، اینا میتونه خیلی تاثیر بذاره. بهترین سن برای مهاجرت و اینکه چند روز در هفته مشغول آسپرینگ هستی و میتونیم در کنار آسپرینگ هم کار کنیم. بهترین سن برای مهاجرت بد و تولد، هر چی سن پایین تر باشه بهتر. چه کاری اصلا همینجا به دنیا بیا اگه میتونی؟ نمیتونی 5 سالگی، نتونستی 6 سالگی، نتونستی 10 سالگی، نتونستی 18 سالگی، هر زمانی که شروع بکنی خوبه. 40 سالگی مردم مهاجرت میکنن، 60 سالگی مردم مهاجرت میکنن، این سوال خیلی چیز نیستش. هر چی زودتر بهتر، اگه بخوام یه جواب بدم، هر چی زودتر بهتر. چند روز هفته مشغول آسپرینگ میم. آسپرینگ بچه یک کار تمام وقته. شما 5 روز هفته سر کاری،
این شکلی نیست که دو روز بری مدرسه سه روز بری سر کار و اینها. معمولا حالا توی هامبورگ که مطمئنم اینجوری نیستش، فکر می‌کنم بقیه عادت هم همه همینجوری باشه. شما بلوک شوله داری، شول بلوک بهش میگن، یعنی بلوک های مدرسه. این شکلی که یک ماه یه ماه و نیم شما سر کاری، بعد دو هفته میری مدرسه، سه هفته میری مدرسه، دوباره دو ماه سر کاری، دوباره سه هفته میری مدرسه. این شکلیه. هر روز هفته از صبح تا بعد از ظهر دیگه، 8 صبح تا 4 5 بعد از ظهر شما سر کار هستین و کنارش میتونین کار کنین. شما همیشه توی آلمان توی هر قراردادی کار فول تایمی دو روز خالی داری در هفته، شنبه و یک شنبه رو خالی هستی. شما میتونی در حالت عادی دیگه اگه گاسترونومی و اینا باشه که خب معمولا دو روز هفته دیگه شنبه یک شنبه نیستن، دو روز دیگه خالی ای، ولی شما همیشه دو روز خالی داری. یک روزش رو باز میتونی بری سر کار، ولی یک روز خالی باید در هفته داشته باشی از نظر قانونی و از نظر انسانی، وگرنه خب خیلی زود از بین میری و خسته میشی. میتونی کنارش کار کنی تا 540 یورو که با حقوق آسپیلونگت معمولا مثلا میشه 1100 یورو 1200 یورو دیگه زندگی باش میچرخه. آسپیلونگ در مرسدس تموم بشه حقوقت چقدر شروع میشه؟ بچه ها در مورد این مسئله تو ویدیوی قبلی هم توضیح دادیم، اگه برید ویدیوی قبلی رو بخونید اینا ببینید اینا رو جوابتون رو میگیرید. ولی زمانی که شما معمولا توی آسپیلونگ هایی مثل آسپیلونگ مکاترونیک، مثل آسپیلونگ های مثلا آشپزی، آسپیلونگ آیتی اینا، شما که دور از اون تموم میشه، به محض تموم شدن دور وقتی که شما رو میگیرن سر کار، معمولا حقوق خیلی پایین که نه، حقوق خیلی فرقی نمیکنه با حقوق کارگری، یکم شاید بیشتر باشه. بعد و ورود بعد چیزو دارم میگم، بعد حالت عادی استثناء همیشه وجود داره. الان من میدونم که آسپیلونگ که تموم بشه شما بری توی شرکت ما بخوای سر کار بری، معمولا با مثلا 3000 تا 3200 اینطورا، 3200 ناخالص که خالصش برای یک فرد مجرد مثلا میشه 2400 2500 اینطورا، 2300 اینطورا، این میشه حقوقش. 3000 تا غیر خالص میتونم بگم گارانتی، یعنی 3000 تا غیر خالص هستش. سید آسپلینگ فروشندگی اتومبیل تو بنز هم توضیح بده تو ویدیو. این خب یه خودش یه ویدیوه، ولی حالا خیلی کوتاه بخوام توضیح بدم، آسپلینگ فروشندگی اتومبیل هم خیلی آسپلینگ خوبیه، دورش از آسپلینگ مکاترونیک کمتره، سختی های خودش رو داره. اون هم معمولا شما بیشتر حقوقت بر اساس درصد تعداد ماشینی که میفروشیه. من علاقه داشتم بهش، ولی من احساس میکنم که شخصیتی جوری هستم که اون رو در حسابات میتونم انجام بدم، میتونم ماشین فروش خوبی باشم در نهایت، واسه همین تصمیم گرفتم که آسپلینگ مکانیک رو انجام بدم. اون هم خوبه برای کسی که توی آلمان هستش، خیلی خوبه، میتونم توصیه کنم. و اون این شکلیه که شول بلوک دیگه نیست، شما مثلا یه روزهایی در هفته شوله ای، یه روزهایی در هفته سر کاری، خیلی ترتمیزتر از آسپیلونگ ما. مثل ما همیشه کرکسیف و خاکی نیستی، مثل آقاها با لباس ترتمیز میای و میری، همیشه باید لباس شیک و تمیز و مرتب بپوشی، همیشه باید آراسته باشی. ما نه، ما مثل پنرا مثلا اونجا داغونیم، ترکیدیم، خاک و دود و روغن و همه چی میاد رو سر کردم. خوبه به نظر من، خوبه برای کسی که به ماشین علاقه داره، میتونه این کار رو انجام بده، چرا که نه، خیلی خوبه. میگم برای من نبود، برای من پرفکت و مناسب نبود، و ولی برای خیلی ها ممکنه که عالی باشه. خب بچه، این از سوالی که پرسیدی تا اینجای کار. حالا درباره بقیه سوالا بعدا شاید یه ویدیو دیگه درست بکنیم، ویدیو دیگه خیلی طولانی شد، هم توش خاطره گفتم هم توش همه چی داشت. این ویدیو رو اینجا میبندیم، تمامش میکنیم. سوال اگه داشتید حتما بپرسید توی کامنت. اگه جایی من اطلاعات اشتباه دادم شما به من یاد بدید، به من درستش رو بگید. ممنون میشم ازتون، تجربه خودتون به هم بگید. اگه این ویدیو به دردتون خورد هم یادتون نره برای دوستاتون بفرستید، سابسکرایب کنید، لایک کنید و حمایت کنید که در حال این یوتیوب هم یکم بهتر و بیشتر بتونید توش فعالیت کنید دیگه، انگیزه ایجاد بشه که بتونم بیشتر اینجا فعالیت کنم. وگرنه اینستاگرام خیلی راحت تره، گوشی میگیری دستت فیلم میگیری تیپ میزنی. دمتون گرم، امیدوارم که همتون موفق باشید. تا ویدیوی بعدی، فعلا خدافظ.